من شما هستیم از من و توها به همونطور که اول برنامه هم اشاره کردم در خبر فوری که رسیده بود، حوثی‌های یمن به سمت اسرائیل موشک پرتاب کردن. ارتش اسرائیل اعلام کرده که مناطقی از جنوب اسرائیل مورد هدف این موشک‌های یمنی بوده. منطقه بئرشبع که در جنوب اسرائیل واقع، آژیرهای هشدار در این منطقه به صدا در آمدن. اما دقایقی پیش وزارت دفاع اسرائیل گزارش داده که تمام موشک‌های شلیک شده از یمن در خارج از خاک این کشور و در خارج از فضای آسمان اسرائیل سرنگون شدن، اما برای احتیاط از مردم خواستن که در پناهگاه‌های خودشون بمونن و اینکه موشک‌هایی که از سمت یمن به سمت اسرائیل شلیک شده موشک‌های بالستیک بودن که ارتش اسرائیل گفته پیش از ورود به خاک اسرائیل با موفقیت رهگیری و منهدم شدن. این در حالیه که دونالد ترامپ شب گذشته هشدار داده بود به مقامات جمهوری اسلامی، به خصوص علی خامنه‌ای، که هر حمله از این پس از طرف حوثی‌های یمنی شکل بگیره اون حمله رو به حساب جمهوری اسلامی و رهبر جمهوری اسلامی خواهد گذاشت و عواقب سختی رو برای جمهوری اسلامی این حمله حوثی‌ها خواهد داشت و این میتونه برای ما قابل توجه باشه، ما ایرانیانی که هر لحظه اخبار رو داریم دنبال میکنیم تا ببینیم آیا جمهوری اسلامی میخواد که جنگی رو آغاز بکنه یا نه. و برای اینکه ابعاد این مسئله رو مشخص کنیم، روشن‌تر کنیم، بهش بیشتر بپردازیم، دعوت کردم از جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاور میانه در بنیاد دفاع از دموکراسی ها که همراه ما باشن. درود بر شما آقای سایه. نمیدونم اگر که ارتباطتون برقرار شده. آقای سایه، امیدوارم که خوب باشین. شنیدین خبر موشک پرانی حوثی ها به اسرائیل رو؟ آیا فکر میکنین که این حمله جدید حوثی ها، اون هم به خاک اسرائیل، میتونه آتش جنگ در خاور میانه رو شعله‌ور کنه؟ با درود. پیامد اصلی این حمله افزایش همکاری نظامی بین امریکا و اسرائیل علیه مواضع محور مقاومت خواهد بود. اظهارات کاخ سفید به همین همکاری اشاره کرد وقتی که سخنگوی کاخ سفید پس از حملات امریکا و اسرائیل به حوثی‌ها و حماس در غزه و یمن از هماهنگی واشنگتن و اسرائیل خبر داد و گفت که اسرائیل با دولت ترامپ قبل از حمله به مواضع غزه مشورت کرده بود. نکته جالب اینجاست که برخلاف دولت پیشین، امریکا کابینه ترامپ فرقی بین ایران و گروه‌های نیابتیش قائل نیست. هشدار داده که ایالات متحده جهنم را بر سر تروریست‌های تحت حمایت جمهوری اسلامی خراب می‌کنه. برای همین تهدیدها و عملیات نظامی نشون میده که فضا داره به سمت رویایی نظامی پیش میره. همونطور که قبلا هم گفتیم، توپ هنوز تو زمینه ایرانه و همواره تمش‌ها رو تشدید کردن و به نظر نمیاد که بخوام به سمت مذاکره پیش برن از تهران. آیا فکر می‌کنید که این حمله‌ای که حوثی‌ها تدارک دیدن به خاک اسرائیل با چراغ سبز تهران بوده؟ 100% بوده. همیشه همواره حوثی‌ها دستورها رو مستقیما از تهران می‌گرفتن. اوایل جنگ وقتی که داشتن علیه عربستان می‌جنگیدن تا حدی بود که شاید یک مقدار استقلال داشتن، اما هر چقدر فضا به سمت رویایی مستقیم نظامی بین اسرائیل و بقیه گروه‌های نیابتی پیشرفت بعد از جنگ غزه، همواره نیاز حوثی‌ها به تفنگ‌ها و تسلیحاتی که از تهران میرسه افزایش پیدا کرده. بر اساس همین هم ایالات متحده و اسرائیل ایران رو همیشه، در واقع جمهوری اسلامی رو، مسئول اصلی این حملات از همه گروه‌های نیابتی می‌بینن و تفکیکی قائل نمیشن. شما چه چیزی رو در روزهای آینده می‌بینید؟ چه چشم‌اندازی رو برای روزهای آینده متصور هستید؟ قدم اول احتمالاً خنثی کردن در واقع عناصر حماس در خود غزه هست که مردم غزه رو عملاً گروگان گرفتن. و در موازات اون هم باید حملات علیه حوثی‌ها افزایش پیدا بکنه. خبرهای زد و نقیضی هم شنیدیم که شاید حتی ممکن باشه جنگنده‌های اسرائیلی بر آسمان‌های عراق هم به پرواز بیان و شاید مواضع هشت شبی رو هدف قرار بدن. قبلا چندین سال پیش این کار انجام دادن، برای همین خیلی نباید شوکه بشیم اگه این اتفاق بیفته. برای همین اول باید تشدید حملات نظامی رو به مواضع جمهوری اسلامی در منطقه افزایش بدن علیه نیابتی‌ها که بعداً فضا رو بتونن در واقع فضا سازی بکنن برای شرایطی که شاید رویارویی مستقیم نظامی بین تهران و واشنگتن صورت بگیره. یعنی با توجه به پیامی که دونالد ترامپ دیشب به علی خامنه‌ای داد و گفته بود اگر حوثی‌ها این بار بخوان تلافی بکنن من از سوی تو می‌بینم، عملاً حرفی بود که آقای ترامپ زده و گفته بود که شما رو پاسخگو خواهم کرد. با توجه به این هشدار ترامپ شما فکر نمی‌کنید که پس حمله در روزهای آینده، حمله نظامی بخواد به مواضع جمهوری اسلامی در خاک ایران بشه؟
در خاک ایران احتمالش کمتره، به خاطر اینکه هنوز شاید بعضیا هستن که یه امیدی به مذاکرات داشته باشن، اما کارهای دیگه که میشه انجام داد، مثلا در کشتی‌های جمهوری اسلامی که در دریای سرخ هستن و به حوثی‌ها اطلاعات میدن و به اونا کمک میکنن برای هدف گرفتن ناوگان‌های امریکایی، اون یک میتونه هدف معتبری باشه برای حمله. منظورم اینه که به هر حال جمهوری اسلامی خارج از خاک ایران حضور کافی داره برای هدف قرار دادن سران سپاه پاسداران که به این عملیات‌ها هر روز دارن بیشتر وقت میدن و بیشتر میپردازن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما آقای جاناتان سایح، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی که همراه ما شدید در میز خبر. سپاس از شما. بله، واقعا باید ببینیم دقایق و ساعت‌های التهاب آوریه و باید دید که چه اتفاقی میفته. آیا واقعا آمریکایی‌ها تصمیمشون اینه که در همین بحث منطقه‌ای با جمهوری اسلامی فعلا درگیری داشته باشن، یا با احتمال اینکه این درگیری‌ها به خاک ایران هم کشیده بشه وجود خواهد داشت یا نه؟ ساعت‌های آینده مشخص می‌کنه که تصمیم آمریکا و اسرائیل در این باره چه خواهد بود. بله، اما پس از فروپاشی آتش‌بس بین ارتش اسرائیل و حماس، ارتش اسرائیل حملات گسترده‌ای رو علیه مواضع حماس در غزه شروع کرده و حملاتی که بسیار گسترده است و گفته در صورت لزوم این عملیات رو گسترده تر هم خواهد کرد. کاخ سفید اما اعلام کرده که هم حمایت کرده از حملات اسرائیل و هم اعلام کرده که پیش از آغاز عملیات با مقامات اسرائیلی هماهنگ بوده. در حالیه که حماس بر پایبندیش به توافق اولیه تاکید داره، اما ارتش اسرائیل میگه که همچنان حملاتش رو ادامه میده و تا نابودی کامل توان نظامی و حکومتی این گروه جنگ ادامه خواهد داشت. برای اینکه بیشتر از جزئیات اتفاقات چند ساعت گذشته مطلع بشیم، از همکارم روزا پرتو خواستم که امشب همراه ما باشه. درود روزا. سلام به شما و بینندگان عزیز. ببینید، این حملات در واقع شب گذشته توسط اسرائیل صورت گرفت و در این حملات به گفته مقامات حماس خب 10 شهروند غیر نظامی هم کشته شدن. اما دلیل اینکه چرا این حملات از سوی مقامات اسرائیلی در واقع شروع شده، مقامات اسرائیلی در واقع معتقدن که حماس مذاکرات رو داره به بنبست میکشونه و جان گروگانی‌های ما در خطره و ما نهایت حداکثری در واقع حملات رو در غزه علیه نیروهای حماس انجام بدیم تا بتونیم اونها رو در شرایطی قرار بدیم تا گروگان‌هامون رو آزاد بکنیم. ببینید، این از منظر اسرائیلی ها هستش، اما از نگاه در واقع گروه تروریستی حماس این هستش که گروه تروریستی حماس میگه که اسرائیل داره شرایط رو بغرنج‌تر میکنه تا به خواسته های خودش برسه. البته مسئله بین اسرائیل و گروه تروریستی حماس مسئله نیست که بشه یک شبه این مسئله رو حل کرد. گروگان‌های اسرائیلی در اختیار نیروهای تروریستی حماس هستند، به گروگان گرفته شدن و همچنان به گفته مقامات اسرائیلی در هر مذاکره اجساد و پیکرهای بیجانشون رو تحویل میگیرن، در صورتی که از طرفی 10 یا 100 در واقع شهروند فلسطینی که کارهای در واقع عملیات تروریستی انجام دادن رو دارن تحویل حماس میدن. از نظر اسرائیلی‌ها یک معامله در واقع منصفانه نیستش. همه این حملات همونطور که خودتون گفتین با در واقع حمایت و همچنین با مشورت ایالات متحده انجام میشه. ما چند تا سناریو در پیش رو خواهیم داشت در روزهای آینده. اسرائیل حملاتش رو در واقع تشدید داره میکنه، اصلا کوتاه نمیاد. حماس هم از طرفی داره به اسرائیل این گوشزد رو میکنه که با این حملات جان گروگان‌ها در خطر داره میفته، یعنی داره تهدید میکنه که با هر حمله شما گروگانی از بین خواهد رفت. همونطور که بارها گفته در گروگان‌هایی که خودشون در واقع اعدامشون کردن و کشتنشون رو گفته در حملات اسرائیل کشته شده. بنابراین سناریوهای پیش رو این هستش که در روزهای آینده حملات تشدید پیدا خواهد کرد. از طرف یک سناریوی دیگر رو هم میشه در نظر گرفتش که باز مقامات قطری وارد عمل بشن، به همراه ایالات متحده گفتگو بکنن تا بتونن باز یک آتشبس موقتی رو در واقع انجام بدن و گروگان‌های اسرائیل رو آزاد بکنن. ببینید، خانواده‌های گروگان‌ها بسیار عصبانی هستن، چون هر در واقع معتقدن که نباید این حمله آغاز میشه.
در صورتی که دولت اسرائیل داره میگه ما این حمله رو داریم انجام میدیم تا حماس رو به شرایطی برسونیم که در واقع مذاکرات رو در واقع قبول بکنه و گروگانها رو آزاد بکنه. این گروگانگیری که حماس انجام داده و از طرفی حملاتی که داره اسرائیل انجام میده، ما میتونیم بگیم منطقه رو تشدید خواهد کرد. نه فقط منطقه رو، در کرانه باختری ما حوثی ها رو داریم، از طرفی حزب الله لبنان رو داریم که برای حمایت از در واقع حماس وارد عمل میشن، برای حمایت از کرانه باختری وارد عمل میشن. بنابراین این تشدید در واقع این تشدید جنگ، من بایستی بگم، در خاورمیانه بین حماس و بین در واقع اسرائیل میتونه مسیر دیگری رو باز بکنه که در این مسیر این بار ایالات متحده قرار گرفته. ایالات متحده همونطوری که در واقع گفته شد، ترامپ این هشدار رو داده که هر حمله‌ای از طرف حوثی ها صورت بگیره میتونه در واقع آغازگر یک حمله از طرف ایالات متحده باشه علیه جمهوری اسلامی. به هر حال بایستی ببینیم در روزهای آینده چه خواهد بود. اشاره بکنم حملات دیشب شدیدترین حملاتی بود که اسرائیل بعد از این آتش بس علیه غزه انجام داد، در صورتی که نگرانی‌های بسیاری از شهروندان رو در اسرائیل داره. همانطوری که این حملات شدت داره پیدا میکنه، جان شهروندان هم در خطر هستش و مخصوصا جان گروگان‌هایی که در اختیار گروه تروریستی حماس هستند. سپاس از تو روزا که همراه ما بودی. بله، من فقط یه اشاره بکنم که در حملات دیشب اسرائیل چندین مقام ارشد حماس هم کشته شدن. محمود ابووفا رئیس وزارت کشور گروه تروریستی حماس و مسئول پلیس نیروهای امنیت داخلی این گروه به همراه اسام دالیس عضو دفتر سیاسی حماس و رئیس کمیته نظارت و فعالیت‌های حکومتی این گروه که نقشی مشابه نخست وزیر در ساختار سازمانی حماس داشته کشته شدند و ابو عبید الجماسی یکی دیگه از اعضای دفتر سیاسی حماس و رئیس کمیته اصراری این گروه که در زمان جنگ مسئولیت مدیریت غزه رو بر عهده داشته. علاوه بر این بهجت ابو سلطان یکی از مقامات بلندپایه در وزارت کشور حماس و مسئول نیروهای امنیتی خارج از شاخه نظامی این گروه و احمد الخطا مدیر کل وزارت دادگستری حماس در غزه در این حملات بودند که کشته شدند.